خب رسیدیم به صفحه تمرین ها. همونطور که خدمتتون عرض کردم من منتظر پاسخ شماها در قسمت کامنت هستم تا با هم دیگه جواب ها رو بررسی و حل کنیم. در قسمت 7.1 نوشته که Do you love, like, not like or hate these things? Write sentences. میگه از چیزهایی که پایین هستش اونها رو دوست دارید یا دوست ندارید، عاشقشونید یا ازشون متنفرید. جملات بنویسید، یعنی برای هر کدوم یک جمله بنویسید، فقط ننویسید yes یا no. در قسمت 1 نوشته chocolate و جمله‌ای که خودش نوشته I love chocolate. من عاشق شکلاتم. 2 cowboy films. cowboy یا در واقع فیلم های گاوچران که فیلم های سینمایی قدیمی مال آمریکاست، در زمانی که اونجا گاوچرون ها حکومت و حکمرانی میکردن. مال اون زمان هست. میگه که از این فیلم ها دوست دارید، دوست ندارید، عاشقشونید یا ازشون متنفرید. flying. fly ورب و با یه ing تبدیل به noun شده پرواز. tea چایی. فوتبال که خب میشناسید. cats گربه ها. cars ماشین ها. jazz music یا موسیقی جاز که یک سبک موسیقی غربی هست. 7.2 Which do you prefer? Right answers. یک کدوم یکی رو ترجیح میدید؟ پاسخها بنویسید. tea or coffee؟ در سوال 1 گفته و خودش نوشته که I prefer coffee to tea. خب برای 2, 3 و بقیه بنویسید که dogs or cats, sunbathing or sightseeing، کدوم یکی اینا رو ترجیح میدید؟ یه توضیح براتون بدم. sunbathing میشه حموم آفتاب گرفتن، کاری که کنار ساحل شما دراز میکشید تا رنگ پوستتون رو برونزه کنید، تیره کنید، به این کار میگن sunbathing. و sightseeing به جاهای دیدنی رفتن که توریستا میرن جاهای خاص رو دیدنی رو ببینن، به این کار هم میگن sightseeing. در قسمت 4 نوشته cars or bikes، ماشین ها رو یا دوچرخه ها رو. strawberry or chocolate ice cream، توت فرنگی یا بستنی شکلاتی. و سوال 6 میگه watching sport or doing sport، دیدن تماشای ورزش یا انجام دادن ورزش. کدوم اینا رو پرفر میکنید؟ اونجا جملات کامل بنویسید. 7.3 Answer these questions using want or hope. به این سوالات پاسخ بدید و از hope و want استفاده کنید با طبق قاعده‌ای که خدمتتون عرض کردم در ویدیوی قبلی. You are thirsty. میگه شما تشنه‌اید. شرایط رو براتون داره میگه. What do you do? چی میخوای؟ خب در پاسخ شما باید بگید I want glass of water. من یک لیوان آب میخوام. The lesson feels very long. درس خیلی طولانی احساس میشه. What do you hope? شما چه در واقع امیدی دارید؟ باید بگید که I hope فلان، بقیه‌شو خودتون بنویسید. You're hungry. شما گرسنه‌اید. What do you want? چی میخواید؟ بنویسید با want. Your friend feels ill. دوست شما احساس مریضی میکنه. What do you hope? شما چه امیدی دارید؟ You're tired. شما خسته اید. What do you want to do? شما چه کاری میخواید انجام بدید؟ You're upset. شما غمگینید. What do you want to do? چه کاری میخواید انجام بدید؟ It's very cool weather. هوا خیلی سرده. What do you hope? چه امیدی دارید؟ Your friend feels sad.
دوست شما خیلی ناراحته، احساس ناراحتی میکنه. What do you want؟ شما چی میخواید؟ 7.4 Look at the pictures. How do the people feel؟ به عکس ها نگاه کنید. این اشخاص چه احساسی دارن؟ Use words from be opposite. داره میگه از قسمت بی صفحه مقابل استفاده کنید که خب چون شما اینجا کتاب ندارید باید برگردید از ویدیو قبلی نگاه کنید و یادداشت کنید و بیایید پاسخها رو در این کامنت این ویدیو بنویسید. مثلا 1 جسیکا is hungry. خب چرا؟ چون داره به یک ساندویچ فکر میکنه. نیکولاس الان داره به یه بطری خالی آب نگاه میکنه، پس اون تشنشه. برید بنویسید. مکس که معلومه سردشه. سانیتا احساس خواب‌آلودگی داره و خسته است. برای فیونا و the children برای هر کدومشون احساساتی که دارن رو بنویسید. 7.5 Correct the mistakes. تمام این 8 جمله‌ای که اینجا هستش غلطه. شما درستش رو در کامنت بنویسید. 1 I very like basketball. خب درستش شده I like basketball very much. من دوست دارم بسکتبال رو خیلی زیاد. من خیلی دوست دارم بسکتبال غلطه. شماره 1 اونجا اینو داره میگه. 2 I'm happy for my sisters. Good news. دقیقاً عین همین جمله رو تو ویدیو قبل داشتیم، شبیه این البته. اونجا به جای my sisters بود your و باید به درستش رو اینجا بنویسید. The teacher wants that we learn this new words. میگه معلم میخواد که ما یاد بگیریم این لغتهای جدید رو. I like real spiders. من دوست دارم واقعا عنکبوت ها رو. My brother has a good new job. I'm very happy about him. اینو باید کاملش و درستش رو در واقع بنویسید که یک اشاره کنم about باید جاش عوض بشه با یه چیز دیگه. 6 My parents want that I go to university. والدین من میخواهند که من به دانشگاه بروم. I feel very well. من eحساس خیلی خوبی دارم. How for you. در واقع برای تو چطور؟ این هم غلطه. Priya is bit tired this morning. میگه پریا امروز یه کمی خسته است. امروز صبح یه کمی خسته است. Over to you. When did you last feel? آخرین احساسی که داشتید کی بوده؟ در واقع با surprised, hungry, tired و angry جمله بنویسید. اصلا احتیاجی نیست که این جملات واقعی باشه. میتونید هر چیزی که خواستید فقط جمله بنویسید. نیازی نیست واقعی باشه. I felt surprised yesterday when I saw the news. میگه من خیلی تعجب کردم. احساس تعجب و شگفتی داشتم دیروز وقتی که اخبار رو دیدم. امیدوارم از این درس هم خوشتون اومده باشه. از اینکه تا انتهای ویدیو رو نگاه کردید از شما سپاسگزارم. اگر از اون خوشتون اومده لطفاً اون رو لایک کنید و اگر عضو کانال نیستید آن رو سابسکرایب کرده و دکمه زنگوله را بزنید. منتظر کامنت های شما هستم.